سلام به همه. اگه همیشه برای سوال بوده که جمله های فنلاندی رو از کجا شروع کنیم یا چرا یه وقتایی میشه جای کلمات رو عوض کرد ولی هنوز معنی همونه. امروز قراره همه چی رو قشنگ با هم باز کنیم. هم ترتیب کلمات فنلاندی رو یاد میگیریم، هم 10 تا الگوی پرکاربرد جمله سازی رو. زبان فنلاندی یک زبان SVO هست، مثل انگلیسی. SVO یعنی Subject, Verb, Object. Subject یعنی فاعل، Verb یعنی فعل، Object یعنی مفعول. پس یعنی فاعل و فعل و مفعول. مثال در جمله انگلیسیه I eat an apple. من یک سیب میخورم. توی فنلاندی هم ساختار دقیقا همینه. مثلا مینا سون اومنان. Minä syön omenan. مینا سون اومنان یعنی من سیب میخورم. ساختار دقیقا مشابه بالایی بود. هم انگلیسی و هم فنلاندی معمولا از همین ساختار استفاده میکنن. در مکالمات روزمره فنلاند بیشتر جمله ها در همین قالب ساخته میشن. انعطاف در زبان فنلاندی. ترتیب کلمات در زبان فنلاندی انعطاف پذیره. به خاطر پسوندهای حالت میتونیم ترتیب رو جابجا کنیم و معنی اصلی هنوز همون بمونه. به عنوان مثال توی جمله انگلیسی پلاتو ایت سیدنی، اگه به جای این جمله بگیم سیدنی ایتس پلاتو معنای جمله کاملا عوض میشه. ولی در فنلاندی چون حالتهای دستوری وجود دارن جابجا کردن کلمات معمولا معنی اصلی رو تغییر نمیده. به عنوان مثال میگیم Sydney syö Pluton. سیدنی سو پلوتون. سیدنی پلاتو رو میخوره. اگه به جاش بگیم Pluton syö Sydney. پلوتون سو سیدنی، این دوتا جمله کاملا یه معنی میدن. چرا؟ چون اینی که آخر پلوتون اومده حالت مفعولی داره و نشون میده که پلاتو مفعوله و هنوز سیدنی پلاتو رو داره میخوره چون پسوند ان مفعول رو لو میده. پس خلاصه این که در انگلیسی جای کلمات خیلی مهمه ولی در فنلاندی مهمتر از جای کلمات پسوندهای دستوریه که نقش کلمات رو نشون میدن. در فنلاندی این که کدوم کلمه رو اول بیاریم مشخص میکنه موضوع مهمتر یا تاکید جمله روی چیه. یعنی اول جمله هرچی بیاری همون پررنگ میشه. به عنوان مثال Kynä on pöydällä. Kynä on pöydällä. خودکار روی میزه. تاکید روی خودکاره. اگه بگیم Pöydällä on kynä. pöydällä on kynä یعنی روی میز یه خودکار هست. تاکید اینجا روی میزه. معنی اصلی تغییر نمیکنه. همیشه یه خودکار روی میزه. ولی جهت توجه شنونده فرق میکنه. در ادامه با 10 تا الگوی معمول جملات فنلاندی آشنا میشیم. اگر تازه شروع به یادگیری زبان فنلاندی کردی بهترش سریع شروع کنی به صحبت کردن، نه اینکه زمان زیادی رو صرف قوانین سخت گرامری کنی. یادگیری الگوهای رایج جملات فنلاندی یکی از راه‌های موثر برای شروعه. الگوی اول آ هست ب، وصل کردن دو تا اسم به هم. به عنوان مثال Matti on ystäväni. ماتی آن یستوانی. ماتی دوست منه. Siskoni on insinööri.
سیسکانی اون اینسینری. خواهرم مهندس هست. Tämä on työpaikkani. Tämä on työpaikkani. این محل کار من هست. Helsinki on Suomen pääkaupunki. هلسینکی on Suomen pääkaupunki. هلسینکی پایتخت فنلانده. Se oli hyvä idea. Se oli hyvä idea. آن ایده خوبی بود. نکته این که در این چند تا مثال پسوند مالکیت نی اضافه شده که معادل من هست. در üsteveni یعنی دوست من. همچنین ممکنه از کلمه مینون به همراه پسوند استفاده بشه. مثلا بگیم مینون üsteveni. اما این کلمه اغلب حذف میشه چون همون پسوند مالکیت کافیه. الگوی دوم، توصیف اشیا. آ هست صفت. این الگو هم با فعل اولا ساخته میشه اما به جای اسم از صفت استفاده میکنیم. به عنوان مثال Henri on komea. هنری اون کومه. هنری زیباست. Tämä auto on uusi. Tämä auton uusi. این ماشین نو هست. Huomisen tapaaminen on erittäin tärkeä. Huomisen tapaaminen on erittäin tärkeä. جلسه فردا بسیار مهمه. Sinä olet todella ystävällinen. Sinä olet todella ystävällinen. تو واقعا مهربانی. Elokuva, jonka katsoimme eilen, oli pelottava. Elokuva, jonka katsoimme eilen, oli pelottava. فیلمی که دیروز دیدیم ترسناک بود. برای منفی کردن یعنی نبودن از ای به همراه صرف منفی استفاده میشه. به عنوان مثال Minä en ole kotona. Minä en ole kotona. من در خانه نیستم. Sinä et ole opiskelija. Sinä et ole opiskelija. تو دانشجو نیستی. Se ei ole totta. Se ei ole totta. این درست نیست. Me emme ole lomalla. Me emme ole lomalla. ما در تعطیلات نیستیم. Te ette ole nukkumassa. Te ette ole nukkumassa. شما در حال خوابیدن نیستید. He eivät ole varmiita lähtemään. تنها آنها آماده رفتن نیستن. الگوی سوم، خواستن، میخواهم. از فعل هالوتا برای گفتن میخواهم استفاده میشه. در فنلاندی هم نوع ساده حال و هم نوع مؤدب‌تر حالت شرطی وجود داره. مینا هالوان میخواهم. مینا هالوایسین میخواهم. مؤدبانه تر. به عنوان مثال Minä haluan hernekeittoa. مینا هالوان هرنکیتوا. سوپ نخود میخواهم. Minä haluan nähdä sinut. مینا هالوان نهد سینت. میخواهم تو را ببینم. Minä haluan tulla mukaan. مینا هالوان دولا موکان. میخواهم همراه شوم. وقتی مؤدب‌تر میخوایی از واژه هالوایسین استفاده میکنیم. به عنوان مثال Minä haluaisin, että tulet häihimme. مینا هالوایسین اتا دولت هاییمه. میخواهم سفارش بدهم. Minä haluaisin ehdottaa jotakin. مینا هالوایسین اهداتا یوتاکین. میخواهم پیشنهادی بدهم. Minä haluaisin tilata. مینا هالوایسین تیلاتا. میخواهم تو به عروسی ما بیایی. همچنین برای بیان نمیخواهم صرف منفی هالوتا به کار میره. به عنوان مثال En halua lähteä ulos tänään. ان هالو لحظه اولوس تنن. یعنی امروز نمیخواهم
بیرون بروم. الگوی چهارم، بیان نیاز داشتن، نیاز دارم، باید. دو تا حالت داره، نیاز به چیزی، اسم، یا نیاز به انجام کاری، فعل. حالت اول، نیاز به چیزی با فعل tarvita. به عنوان مثال Tarvitsen kahvia. tarvitsen kahvia. به قهوه نیاز دارم. Tarvitsen lisää aikaa. tarvitsen lisää aikaa. به زمان بیشتر نیاز دارم. Tarvitsemme parempia ideoita. tarvitsemme parempia ideoita. به ایده های بهتر نیاز داریم. Tarvitsen uuden passin. tarvitsen uuden passin. به پاسپورت جدید نیاز دارم. Tarvitsemme vastauksen pian. tarvitsemme vastauksen pian. به زودی به جواب نیاز داریم. در مثال هایی که گفتیم در برخی موارد اسم در حالت پارتیتیو به کار میره و در برخی حالت اکوزاتیو که بستگی به معنی جمله داره. حالت دوم، نیاز به انجام کاری. این حالت پیچیده تره. ساختارش به این صورت، فاعل به صورت ملکی یا گنتیو به اضافه بیتا یا تاودو به اضافه فعل در حالت مصدر یا اینفینیتیو. به عنوان مثال Anteeksi, minun pitää lähteä. anteeksi minun pitää lähteä. ببخشید باید بروم. Minun pitää käydä vessassa. minun pitää käydä vessassa. باید برم دستشویی. Sinun täytyy tehdä jotakin. sinun täytyy tehdä jotakin. تو باید کاری بکنی. Sinun täytyy harjoitella lisää, jos haluat onnistua. sinun täytyy harjoitella lisää, jos haluat onnistua. تو باید بیشتر تمرین کنی اگر میخواهی موفق شوی. Meidän täytyy vain yrittää uudestaan. meidän täytyy vain yrittää uudestaan. ما فقط باید دوباره تلاش کنیم. الگوی پنجم، بیان دوست داشتن، عشق. دوست دارم، عاشق هستم. افعال اصلی بیتا، توکتا برای دوست داشتن، رکستا برای عشق داشتن. مثالهاش Minä pidän hänestä. minä pidän hänestä. من او را دوست دارم. Minä pidän intialaisesta ruoasta. minä pidän intialaisesta ruoasta. من غذاهای هندی رو دوست دارم. Minä pidän raittiista ilmasta. minä pidän raittiista ilmasta. من هوای تازه رو دوست دارم. Minä pidän haastavista lautapeleistä. minä pidän haastavista lautapeleistä. من بازی‌های تخته‌ای چالشی رو دوست دارم. Minä pidän oluesta, mutta juon mieluummin viiniä. minä pidän oluesta, mutta juon mieluummin viiniä. وقتی میخوایم بگیم دوست دارم انجام بدم. Minä tykkään laittaa ruokaa. minä tykkään laittaa ruokaa. دوست دارم آشپزی کنم. Minä tykkään herätä aikaisin. minä tykkään herätä aikaisin. دوست دارم زود بیدار شوم. Minä tykkään poimia marjoja. minä tykkään poimia marjoja. دوست دارم توت بچینم. Minä tykkään kuunnella rockmusiikkia. minä tykkään kuunnella rockmusiikkia. دوست دارم موسیقی راک گوش کنم. Minä tykkään neuloa sukkia lapsilleni. دوست دارم برای فرزندانم جوراب ببافم. اگه بخوای تاکید کنی یا عشق رو بیان کنی از
رکستا استفاده میکنیم. به عنوان مثال Minä rakastan sinua. مینا رکستن سینوا. تو را دوست دارم. عاشقتم. Minä rakastan perhettäni. مینا رکستن پرهتنی. عشق من خانوادم هست. Minä rakastan puhua filosofiasta samanhenkisten ihmisten kanssa. مینا رکستن پووا فیلوسوفی است. سامان هنکیستن ایهمیستن کانسته. عاشق صحبت در مورد فلسفه با افرادی هم فکر هستم. الگوی 6 تایید توانایی. من میتوانم. 3 تا فعل متفاوت به معنی توانستن وجود داره. اوساتا داشتن مهارت. هوستوا داشتن توان. ویدا قادر بودن، امکان داشتن. مثالهاش Minä osaan uida. مینا اوسان اویده. من شنا کردن رو میدونم. Minä osaan puhua suomea. مینا اوسان پوهوا سومه. میتونم فنلاندی صحبت کنم. Minä pystyn siihen. مینا پشتون سیهن. میتونم اون رو انجام بدم. Minä pystyn olemaan hiljaa, jos todella yritän. مینا پشتون علمان هیلیا یستدلا اوریتن. میتونم ساکت باشم اگر واقعا تلاش کنم. Minä voin auttaa sinua. مینا باین اوتا سینوا. میتونم به تو کمک کنم. Minä voin tulla sinua asemalle vastaan. مینا باین دولا سینوا اسمال وسان. میتونم بیام و تو رو در ایستگاه ملاقات کنم. الگوی 7 بیان احساسات. من هستم. من احساس میکنم. این قسمت توضیح میده که چطور توی فنلاندی احساساتت رو بگی. 2 الگوی اصلی داریم. الگوی اول استفاده از فعل اولا یعنی بودن به اضافه صفت برای احساسات روانی یا حالتهای ساده. به عنوان مثال Minä olen onnellinen. مینا اولن اونلینه. من خوشحالم. Minä olen surullinen. مینا اولن سرولینه. من ناراحتم. حالت دوم استفاده از ساختار مینولاون به اضافه اسم. من دارم. وقتی میخوای در مورد حالت فیزیکی یا احساسی عمیق حرف بزنی توی فنلاندی به جای من هستم از من دارم استفاده میکنیم. Minulla on nälkä. مینولاون نلکه. من گرسنه‌ام. ترجمه تحت لفظیش میشه من دارم گرسنگی. Minulla on huono olo. مینولاون هوانو اولو. حالم بده. احساس خوبی ندارم. Minulla on ikävä sinua. مینولاون ایکاوا سینوا. دلم برات تنگ شده. ترجمه تحت لفظیش من دارم دلتنگی تو. الگوی 8 5 تا W به اضافه چگونه. سوال پرسیدن یکی از مهمترین مهارت هاست. چه برای پیدا کردن آدرس چه برای آشنایی با آدم‌های جدید. توی فنلاندی این 6 واژه کلیدی رو باید بشناسیم. واژه اول کوکا. Kuka on Suomen presidentti? کوکا اون سومن پرزیدنتی. رئیس جمهور فنلاند کیه؟ میکا به معنی چی؟ برای چیزهای مشخص و قابل شمارش. به عنوان مثال میکا ان هوا لحیه ویسی وودیال. هدیه خوب برای بچه 5 ساله چی؟ میتا به معنی چی؟ برای چیزهای نامشخص و غیر قابل شمارش. Mitä tämä tarkoittaa? میتا تما ترکویتا. این یعنی چی؟ میلوین کی چه زمانی. Milloin pääset töistä? میلوین پس تویستا کی کار تموم میشه. میسا کجا مکان. Missä haluaisit tavata? میسا هلوایسی تاواتا
کجا دوست داری همدیگه رو ببینیم؟ میکسی چرا؟ Miksi et tullut juhliimme? میکسی ال دولت یهلمه چرا به مهمونی ما نیومدی؟ میتن چگونه؟ Miten pääsen täältä keskustaan? میتن باسن دلتا کسکستان چطور از اینجا به مرکز شهر برم؟ فرمول ساختن سوالهای روزمره توی فنلاندی اینه: کلمه پرسشی به اضافه ساختار ساده SVO. الگوی نهم، درخواست اجازه. میتونم، آیا امکان داره، افعال ساده و ویده به همراه فرم مؤدبانه استفاده میشن. سانکو میتونم، سایسینکو آیا امکان دارد من، وینکو میتونم، ویسینکو آیا میتونم حالت مؤدبانه تر. به عنوان مثال Saanko ehdottaa jotakin? سانکو احتوتا یوتاکین میتونم پیشنهادی بدم. Saisinko ruokalistan? سایسینکو روکالیستان آیا ممکنه فهرست غذاها رو بگیرم. Voinko tulla sisään? وینکو دولا سیسان میتونم وارد شم. Voisinko puhua kanssasi? ویسینکو پوها کانساسی آیا میتونم با تو صحبت کنم. و الگوی دهم، الگوی آخر، تبدیل جمله به پرسش. آیا تو، آیا. روش معمولش فعل به اضافه پسوند کو یا که به فعل اضافه میشه و جای فعل و فاعل جابجا میشه. اگر فعل شامل ا یا او هست از که استفاده میشه و اگر نه از کو. به عنوان مثال Hän on suomalainen. هن اون سومالاینن او فنلاندیه. Onko hän suomalainen? اون که هن سومالاینن آیا او فنلاندیه. Sinä syöt lihaa. سینا سوت لیها تو گوشت میخوری. Syötkö sinä lihaa? سوت که سینا لیها آیا تو گوشت میخوری. Sinä pidät koirista. سینا پیدات کویریستا تو سگها رو دوست داری. Pidätkö sinä koirista? پیدات که سینا کویریستا آیا سگها رو دوست داری. Hän lukee sanomalehtiä. هن لوکه سانومالهتیه او روزنامه میخواند. Lukeeko hän sanomalehtiä? لوکه کوهن سانومالهتیه آیا او روزنامه میخواند. Elina osti leipää. الینا استی لیپا الینا نان خرید. Ostiko Elina leipää? استیکو الینا لیپا آیا الینا نان خرید. خب دوستان به پایان ویدیو رسیدیم. یادتون نره ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب تا درس‌های بعدی رو از دست ندید. گیتوس گایکیله یا نهدن پیان